این چند ساله است؟ 20 سال قبل از استقلال آمریکا صرافی و زرگری در زمان آقا محمد خان پول نداشت به اینا اجازه وای از اون چراغای قدیمی. درود دوستان عزیزم، امیدوارم حال دلتون عالی باشه و هر کجا هستید غم از دلهای قشنگتون دور باشه. این ویدیوی زیبا رو از دست ندین و تا آخر ویدیو رو ببینین، قراره کلی به اطلاعاتتون اضافه بشه و تهران قدیممون رو بشناسین، محله ثروتمندا و عیان نشین. اینجا خیابان 15 خرداده و یا بوذرجمهری قدیم. این بازارچه زیبای قدیمی بازارچه عودلاجانه. بله، تو این ویدیو میخوایم عودلاجان از محله های قدیمی شهر تهران رو بهتون معرفی کنم. در حالی که قدم میزنیم عودلاجان رو بهتون معرفی میکنم و توی بازارچه قدیمی میریم و خیابان حاجی ها رو میبینیم. اولین بانک ایران و تیمچه اکبریان و دیدن عمو نعمت، کنیسه عزرا یعقوب و پیر عطا و همینطور سرای دونگیها و داستان جالبش. خوشحال میشم تا آخر ویدیو همراه من باشین و مثل همیشه که از من حمایت میکنین با لایک، کامنت و سابسکرایب کانالم و همینطور ارسال این ویدیو برای دوستان و آشنایانتون باعث میشین که یوتیوب ویدیوی منو به افراد بیشتری نشون بده و عزیزانی که خارج از کشور هستن و توی این محله بزرگ شدن با دیدن این ویدیو حس قشنگی بهشون دست بده. دوستتون دارم، با من همراه شید. این محله در محدوده خیابان پامنار از غرب که این کوچه رو ادامه بدیم به پامنار میرسیم، خیابان سیروس از شرق که همونم براتون فیلم برداری کردم، تو ویدیوهای بعدی براتون میفرستم، چراغ برق از شمال که داستان زیبایی داره و اونم توی ویدیوهای بعدی براتون معرفی میکنم، بوذرجمهری که الان اومدیم خیابون 15 خرداد الان هست، از جنوب به هم وصل میشه. عودلاجان قدیم با 2619 خانه و 1146 مغازه بزرگترین محله شهر و مرفه نشین بود، مثل پامنار، کوچه 100 تومانی ها که بعداً براتون تعریف میکنم جریانشو، و محله عرب ها در گوشه شمال غرب این محله عودلاجان هست و کوچه شام بیاتی ها و کوچه خداوندلو در غرب عودلاجان.
ساکنان این محله در قدیم کلیمی بودند، زرتشتیان هم داخل این محله سکونت داشتند و افراد و مشاهیر معروف دیگه. این کوچه حاجی هاست که خیلی معروفه و افراد پولداری توی این کوچه بودن. جریانش اینه که کسایی که پول داشتن و به حج میرفتن جز افراد پولدار بودن و تو این کوچه زندگی میکردن که اکثریتشون به حج رفته بودن و اسم کوچه را گذاشته بودن کوچه حاجی ها. افراد معروفی هم که تو این محله زندگی میکردن مثل خاندان قوام الدوله، خاندان مصطوفی، نصیرالدوله تاجر ثروتمند و نخستین وزیر دوره پهلوی و همینطور سید حسن مدرس. عودلاجان از مناطق اعیان نشین تهران در دوره قاجار بود. اینجا 16 مسجد و مدرسه داره. محله‌ای با باغات و خانه‌های با شکوه بسیار که الان به این حالت در اومده. اینجا هم یه مغازه ساعت فروشی بود، خیلی جالب بود برام. روی چوبا ساعت درست میکرد و یک طرف دیگه یه مغازه به این سمت بود. این محله جزو محله های زیبا با شکوه و عیان نشین بوده، اما پس از دگرگونی های بزرگ اجتماعی و شهری که در دهه 1340 رخ میده به تدریج از اهمیتش کاسته میشه و الان اگه جلوتر بریم و ویدیو رو تا آخر ببینیم متوجه میشین که الان شده انبار بازاری های این قسمت و محله پر شده از معتادا و افراد خطرناک. این روبرو خیابان پامناره که جزء محله های ثروتمند بوده که تو ویدیوهای بعدی پامنارم تا انتها ادامه میدیم و میرسیم به چراغ برق. حالا چرا اسمش عودلاجانه؟ شاید برای خیلیاتون سوال پیش بیاد. عودلاجان تغییر یافته از اولاجون در گویش بومی تهران به معنای جای تقسیم آب میدونستن. برخی هم میگن این محله رو تلفظ عبداللاجان به لهجه کلیمیانی بودی که تو این قسمت زندگی میکردن و عبداللاجان رو میگن عودلاجان. شما این مسیر رو که ادامه بدین میرسین به یک مکان تاریخی کشورمون که واقعا با ارزشه. تیمچه اکبریان و اولین بانک در ایران. این بانک برای 285 سال پیشه. اصغر شرباف از استادان مرمتکار این بانک میگه اون به دوره قاجاریه و متعلق به عصر فتحعلی شاه قاجار هست که توسط داوود کلیمی اداره می شده. این بانک که الان شده سفره‌خونه تهران قدیم. نحوه کار بانک به این صورت بوده: اجناسی رو که برای بانک
گرو می آوردن از طریق سوراخی در طبقه همکف و در مجاورت دیوار به صورت مخفیانه و دور از دید مردم به زیر زمین انتقال می دادن. این چند ساله است؟ 85. جدا؟ 285. خیلی خوشگله. عکساتی بگید بعدا من یه عکس بگیرم که تاریخ اینجا همه چی رو این بنا یا همون سفره‌خونه سنتی تهران دیزیاش مشهوره. واقعا باید بیاین اینجا و این دیزیا رو امتحان کنین. داخلم میخواد بگید از این چراغ قدیمی اینا عکس کیه؟ شما این عکس‌ها این آقایون دست جمعی رو آره دست جمعیه. سینه زنم اینجا خیلی به تکیه‌هایی که داشته معروفه. اینجا با عمو نعمت آشنا شدم که صاحب دیزی سرای سنتی تهرانه و داستان این بانک رو از زبون خودشون میشنویم. 85 سالش 20 سال قبل از استقلال آمریکا صرافی و زرگری بود. در زمان آقا محمد خان پول نداشت، به اینا اجازه میده 9 تا سکه میزنن، 2 تومانی و 1 تومانی از طلا، 5 زری 2 زری 1 قبونی نقره، 10 شیعی و 5 شیعی و صندلی و 1 شیعی هم برنج. این میشه پول رایج مملکت. اینجا اسمش بانک. بله مرسی عمو نعمت، خیلی لطف کردی، همه داستان این مطلب بهم گفتی. ممنونم برای اینکه وقتتون رو در اختیار من قرار دادین. اینجا یهودیان همونطور که گفتم و کلیمیان زیاد بودن و اونو به عنوان محله سرچال میشناختن. در گذر این کوچه های تنگ و باریک یک کنیسه هست که جزو اولین کنیسه های محله های تهرانه. کنیسه‌ای به نام عزرا یعقوب که اکثرا درش بسته است، ولی اگه دوست داشته باشین علاقه‌مند باشین داخلش رو ببینین برام کامنت بذارین که هماهنگ کنم و داخلش هم براتون فیلم برداری کنم. این کنیسه یکی از قدیمی ترین کنیسه های تهرانه و در انتهای یک کوچه باریک در این محله روبروی اولین بانک ایران قرار داره.
وقتی این مسیر رو ادامه دادم با آقای طوبایی آشنا شدم، کسی که مقبره پیر عطا رو ترمیم کرده، با هزینه خودش و وقت زیادی گذاشته مرمت کرده. مقبره پیر عطا هم که این هست مربوط به دوره قاجاره که نبش کوچه مشی خلوت پلاک 146 واقع شده. پیر عطا یکی از نوادگان موسی بن جعفر بوده که سید علمای پیر عطا نامیده شده و مقبره و صحن آن به حدود 250 الی 300 سال پیش احداث گردیده که آقای طوبایی درش چون خراب شده برده ترمیم کنه و این در رو فعلا به جاش گذاشته بود. آقای طوبایی میگفت یه درخت چنار 1200 ساله کنار در مقبره پیر عطا بوده که شهرداری خرابش میکنه و قدمتش خیلی بیشتر از درخت چنار کنار امامزاده یحیی بوده و ایشون گفت که این ساختمون زورخانه نجات بوده که الان به این حال و روز افتاده و جزء زورخانه‌های معروف این محله بوده. خب این مسیر رو ادامه بدیم میرسیم به سرای دانگی یا دانگی. اصلا چرا اسمش دانگیه؟ علت نامگذاری این کوچه گفته میشه که در انتهای پامنار 200 قدم مانده به شرق سرای دانگی کاروانسرایی بود که تفرشی‌ها در هنگام مهاجرت به تهران اول در اونجا اقامت میکردن. تفرشی‌ها که بیشتر باسواد بودن دنبال کسب دانش رفتن و همه لقب میرزا گرفتن و خلاصه این که میرزا تفرشی‌ها کم کم به تهران میان تا به واسطه سوادشون شغلی برای خودشون به دست بیارن. منتها چون خرید کافی برای خرید لباس نداشتن تا با سر و وضع آراسته به دنبال شغل درخور خود برن، هر 10 نفر با هم همخرج می شدن، یعنی به مقدار مساوی پولی می زاشتن و در سفر با هم همراه بودن و وقتی به تهران می رسیدن یک دست لباس مرتب از عبا، کفش، کلاه می خریدن. هر روز یکی با این لباس دانگی که خریده بودن دنبال کار می رفتن. بعد که کار پیدا می کردن لباس از نوع قیمت گذاری می شد و سهم طرفی که کار یافته بود رو پرداخت می کردن و مجدد لباس برای بقیه استفاده می شد تا نفر آخر که کلن لباس به اون می رسید. به همین ترتیب بقیه خرجا هم مثل حجره و غذا هم بینشون تقسیم می شد و به صورت دانگی یا دونگی بود که از اینجا بود که همون کاروانسرا و سرا به سرای دانگی معروف شد. دوستای عزیزم، امیدوارم از ویدیوی امروز من از محله عودلاجان و داستانهای جالبش لذت برده باشین. تو محله های بعدی به پامنار، خیابان سیروس میریم و همینطور کوچه 100 تومنیا. با من همراه باشین، دوستتون دارم. لایک، کامنت فراموش نشه و هر محله‌ای که دوست دارین رو برام بنویسین تا برم براتون فیلم برداری کنم. تا ویدیوی دیگر، بدرود.